با سلام خدمت دوستان عزیز و هنرمندم. امیدوارم که هر جای ایران که هستید حال خودتون و دلاتون خوب باشه. باعث افتخار منه که در کنار شما هنرمندان قلاب بافی میکنم، شما عزیزانی که قابل میدونید و منو تماشا میکنید. برای این بافت انشاءالله که قلاب و نخ آماده کرده باشین. الان یه حلقه درست میکنیم و سپس 5 تا زنجیره میبافیم. 1 2 3 4 و 5 تا. بعد از اینکه این 5 تا زنجیره رو بافتیم با پای کوتاه، نه با پای وصل، دقت کنیم، با پای کوتاه این رو گردش میکنیم. بعد 3 تا زنجیره میبافم و دقت کنید دیگه این نخ سمت راستت باید بیفته، راستتون باید بیفته. 3 تا زنجیره میبافم و بعدش 10 تا پای بلند نصفه میبافم. یعنی چی؟ نخ رو قلاب یه بار، این دوتای اول یکی میکنم، استوب میکنم. نخ رو قلاب 2 بار، دوباره دوتای اول یکی میکنم، استوب. نخ رو قلاب 3 بار، دوتای اول رو یکی میکنم، استوب. متوجه شدین؟ این رو تا 10 بار تکرار میکنین. ببینید من 9 تا از اینا الان بافتم، دهمیشو گذاشتم دوباره بهتون نشون بدم. نخ رو قلاب دفعه دهم این دوتای اول یکی میکنم و استوب میکنم. حالا این نخا رو از این جلوی قلاب دو تا یکی میکنم. ببینید اول این دوتا رو یکی میکنم، بعد این یکی دوتا رو یکی میکنم، بعد این دوتا رو یکی میکنم، بعد دوباره دوتای اولی رو یکی میکنم، دوباره این دوتا رو یکی میکنم، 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 این دوتا و این دوتای باقی مانده رو میام و اینا رو هم یکیشون میکنم و به این شکل میشه بافتم. ببینین اینطوری. حالا دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 و 2 تا و 3 تا بافتم و برعکس میکنم. توی این خونه اولی همین کاری که اینجا پیاده کردم دوباره پیاده میکنم. پس تو این خونه، تو این فضای اولی نخ رو قلاب 1 بار، دوتای اولی یکی میکنم، نخ رو قلاب 2 بار، دوتای اولی یکی میکنم، استوب. نخ رو قلاب 3 بار، دوتای اولی یکی میکنم، استوب. نخ رو قلاب 4 بار، دوتای اولی یکی میکنم و استوب میکنم. تا 10 بار این کار رو انجام میدم. خب ببینین این تا نهم، من دفعه نهم این کار رو کردم، دفعه دهم باز میخوام که شما ببینید. نخ رو قلاب دفعه دهمه، این دوتای اولی رو یکی میکنم و حالا دوباره این دوتا رو یکی میکنم. این دوتا یکی، حالا این دوتا یکی، حالا این دوتا یکی، این دوتای اولی یکی و همینجوری تا انتهای بافت. دوباره این دوتای اولی یکی تا انتهای بافت. ببینین اینجوری شد بافتمون. حالا دوباره میایم 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 تا 3 تا بافت رو برمیگردونیم و تو این 3 تا زنجیره که اول زده بودیم دوباره همون کار نخ رو قلاب تا 10 بار رو پیاده میکنیم و نصفه میبافیم و بعد ببینیم باز من نشونتون میدم. نخ رو قلاب انداختم، این دوتا اولی یکی میکنم، نخ رو قلاب دوتای اولی یکی میکنم داخل همین این خونه، داخل این خونه. نخ رو قلاب 3 بار، نخ رو قلاب 4 بار، اینجوری تا 10 دفعه این کار رو انجام میده. این تا 9 بار این کار رو کردم من. حالا دوباره دفعه دهم نخ رو میندازم رو قلاب و از این فضای، از اینجا مثلا اینجا دفعه دهمم این رو نصفه. حالا دوباره دوتای اول یکی میکنم، دوتای اولو، دوتای اول یکی میشه، دوتای اولی یکی میشه، دوتای اولی یکی میشه، دوتای اولی،
دوتای اولی، دوتای اولی، دوتای اولی و نهایتا دوتای آخری و ببینین به این شکل بافتتون در میاد. ببخشید دستم افتاد. به این شکل بافتتون در میادش و دوباره 3 تا زنجیره 1 2 3 باز کار رو اینجوری برمیگردونین. نگاه کنین، یعنی این آخری که زدین الان باید بیفته سمت راستتون. آخرین گلی که انداختین باید بیفته سمت راست. حالا دوباره تو این همون کار رو پیاده میکنین تا هر مقداری که خواستین. نگاه کنین الان من اینو 2 4 6 تا گلش حالا بافتم، ولی منظورم این بود که گفتم هر چقدر میخوایم ببافیم، منظورم طول این بود. هر چند تا گل که میخوایم بستگی به اون اندازه سری که میخواین رو براش ببافین و اینکه دوست دارین مثلا بغل گوشتون این تا بغل گوشتون این گلا باشه یا فقط همین یه تیکه وسط سرتون مثلا این گلش بیفته، حالا اون باز سلیقه‌ایه. پس اون تعدادی که میخواین به همین شکلی که الان یادتون دادم گلا رو میبافین و حالا اینجا دیگه وقتی که دیگه اندازه‌ای که خواستین و دیگه مد نظرتون بود و بافتین، تو این خونه اینجا یه پایه کوتاه میزنین و بعد 10 تا زنجیره 1 2 تا 3 تا 10 تا زنجیره رو بافتم. حالا ببینین اینجا که الان پای کوتاه زدیم بعدیشو کاری نداریم، تو خونه بعدی این رو میگیریم و قلاب رو فرو میبریم و یه داشتم میگفتم خدمتتون تو این خونه بعدیش نه تو این یکی قلاب رو میبریم و یه پای کوتاه میبافیم و دوباره 10 تا زنجیره 1 2 3 و حالا دوباره این خونه رو کاری نداریم، تو خونه بعدی میگیریم قلاب رو میبریم نخو میگیریم و یه پای کوتاه میبافیم به این شکل. ببینید اینا اینجوری باید بیفته بالای سر گلاتون به این صورت و وقتی که به این انتهای کارتون رسیدین 10 تا زنجیره رو که زدین این رو برمیگردونین و حالا تو این خونه اولی میایم و یه دونه پای کوتاه میبافین یا حالا پایه وصل. ببینید این که حالا چه پایه میبافین زیاد فرقی نمیکنه، حالا یا وصل یا کوتاه، من کوتاه میبافم. بعد دوباره 10 تا زنجیره رو میبافم. ببینید 10 تا زنجیره رو که بافتم، 10 تا زنجیره که بافتم، حالا اینجا رو نگاه کنین. الان از این زنجیره ها بالای این ها، این برم بالای اینه، اما بالای این هنوز من نزدم. خب پس این تو این خونه نه، تو این خونه که این از بالای این 10 تا زنجیره بالای این رد بشه، تو این یکی خونه، یعنی یه خونه رو جا میذارم و اینجا یه پای کوتاه یا پای وصل. گفتم فرقی. ببینین الان دوباره من 10 تا زنجیره رو زدم، حالا اینجا رو جا میذارم، تو خونه بعدی تو همینجا یه پای وصل یا پای کوتاه میبافم. خب و دوباره 10 تا دیگه زنجیر. خب این 10 تا زنجیره که زدم از بالای این حالا دوباره اینو اینجوری رد میکنم و بغل همین این یه دونه پایه کوتاه یا وصل میزنم. حالا اینجا به اون تعدادی زنجیره میزنیم که این به اصطلاح میخوایم این تل رو روی سرمون که گذاشتیم میخوایم از زیر مومون رد کنیم و با یه به اصطلاح اون بندش گره بزنیم. حالا مثلا 20 تا 25 تا اینا زنجیره رو میزنین تا بعد بهتون بیام و خدمتتون توضیح بدم. حالا اینجا یه تعدادی زنجیره رو زدم، میخواستم حالا اینو نشونتون بدم که وقتی این تعداد زنجیره رو زدین حالا باید این بافتمون رو برسونیم دوباره به همین اول اینجا به این قسمت با پای وصل تک تک خونه ها رو. ببینین قلاب رو تو این خونه اولی میبرم و یه پای وصل میبافم، تو خونه اولی میبرم یه پایه وصل یا شلال، حالا هرچی که اسمشه. دوباره خونه اولی خونه بعدی. ببینید دوباره من نشونتون بدم اینو اینجا و اینطوری خونه بعدی و اینجوری خونه بعدی نخو میگیرم و به این شکل.
این رو انجام میدیم تا برسیم به این قسمت. ببینید من این نخم حالا کوتاه کردم چون می‌خواستم زودتر نشونتون بدم. الان من پای وصلا رو بافتم تا رسیدم به اینجا. حالا دور تا دور این زنجیرمو 12 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 تا 3 تا. خب این 12 تا پای کوتاه رو بافتم. اینجا یه پای وصل میزنم و دوباره توی اون زنجیره بعدی، یعنی اینجا، دوباره دور تا دورش من 12 تا پای کوتاه میبافم. به همین شکل دور تا دور تل رو ما میبافیم و از به این ورش که رسیدیم دوباره زنجیره میزنیم برای به تعداد همین بندی که این ور زنجیره زدیم. حالا این ور زنجیره میزنیم که این بندای دو طرف. من این پای کوتاه رو بافتم و برای بند این ور یه تعدادی حالا همجوری زنجیره زدم که نشونتون بدم. شما اون همون تعدادی که این طرف زنجیره زده بودین همین ورم میزنین و بعد با پایه وصل مثل این ور بافتتون رو میرسونین به اینجا و بعد دوباره یکی 12 تا پای کوتاه تو این زنجیره ها میبافین و بعد نختون رو دیگه کور میکنین. امیدوارم که این تل رو ببافین. حالا حتما نباید با نخ کاموا باشه، میتونین با نخهای کتان یا نخهایی که ضریدار هستن استفاده کنین. تا یه آموزش دیگه شما رو به خدا میسپارم. ممنونم از اینکه منو همراهی کردین. خدا یار و نگهدارتون باشه.